یه سری آدم میرفتن سراغ خانواده‌های فقیر و ضعیفی که دختر به دنیا آوردن و بهشون پیشنهاد پول زیادی میدادن که دختراشون رو ازشون بخرن و همه حرفشون هم این بوده که ما این بچه‌ها رو توی مدرسه شبانه روزی قرار میدیم و بهشون کلی آموزش میدیم تا بعد که اینا بزرگ شن و تبدیل به یه دختر کاملی بشن و شایسته یه خانواده خیلی خوب و ثروتمند باشن که بیان و اونا رو به سرپرستی بگیرن. ولی آیا اینجا واقعا یه مدرسه شبانه روزیه؟ نه خیر، و اونا سر این دختر بچه‌های بیچاره یه بلاهایی میارن تا بتونن چندین برابر پولی که هزینه کرده بودن و اون بچه‌ها رو خریده بودن رو به دست بیارن. با من همراه باشید تا داستان کاملش رو براتون تعریف کنم. به پلیلیست ریکپ فیلم از کانال ریکپ کده خوش اومدید. در ادامه ویدیو داستان فیلم اسپویل میشه. اگه عاشق فیلمای هیجان انگیز و شوکه کننده ای حتما این کانال رو سابسکرایب کن، چون توی این پلیلیست پر از این فیلماییه که دوست داری. این دوتا دختری که میبینید اسمهاشون ویوین و سوفیا هستش که به همراه کلی دختر دیگه الان چندین ساله که توی این مجموعه که ظاهرا اسمش مدرسه شبانه روزیه دارن زندگی میکنن و الان هم دارن راجع به این حرف میزنن که حالا وقتی یه نفر اومد و ما رو به سرپرستی گرفت اولین کاری که انجام میدی چیه؟ و جفتشون هم میگن شب به آسمون نگاه میکنم تا ماه رو ببینم. توی این مجموعه از بچگی بهشون گفتن که هوای بیرون سمیه و شما نمیتونید از اینجا خارج بشید. اینجا ازتون به بهترین شکل مراقبت میشه. به خاطر همین این بچه‌ها تا حالا نه نور خورشید رو دیده بودن نه نور ماه رو. همه چیشون هم اینجا باید کنترل شده و طبق یه نظم خاص و مسخره‌ای پیش میرفته. مثلا بعد از اینکه بیدار شده بودن باید صف میکشیدن و میرفتن صورتاشون رو میشستن و یه روز وقتی که داشتن این کارو انجام میدادن سوفیا ظرف صابونش از دستش میفته و انقدری چشماش ضعیف بوده که نمیتونه اونو پیدا کنه. ویوین که همون موقع داشته نوبتش میشده میاد تا به سوفیا کمک کنه، ولی همون موقع دوربینی که داشته اونجا رو کنترل میکرده هشدار میده چون که ویوین دیر رسیده بوده به اونجا و نگهبانا هم سری میان و ویوین رو با خودشون میبرن تا به خاطر تأخیری که داشته تنبیه بشه. حالا چند سال دیگه میگذره و دخترها الان 15 سالن و نشستن سر یکی از کلاس‌های درس مسخرهشون که از توی تلویزیونی که اونجا بوده بهشون این چیزا رو یاد میدادن. از بچگی به این دخترها یاد میدادن که شما باید پاک باشید و نباید گناه کنید. حالا پاکی از نظرشون چی بوده؟ اینکه خوش اخلاق باشید، صبور باشید، مهمتر از همه فرمانبردار باشید، منظم باشید، به مدرسه‌تون وفادار باشید و از این چیزا. و گناه از نظرشون چی بوده؟ احساسی شدن، کنجکاوی کردن، عصبانی شدن و اینا از نظرشون گناه بوده و از بچگی یه جوری مغز اینا رو شستشون میدادن که دقیقاً همه چی به نفع خودشون پیش بره. ویوین همیشه موقع خواب با سنجاقی که به موهاش میزده روی پشتی تختش چوب خط میکشیده تا همیشه بدونه که چند وقت اینجاست و چه روزیه و از این حرفا. این خانومی که میبینید خانم برکسیل هست که براشون یه جلسه‌ای برگزار کرده و بهشون میگه که شما الان دیگه وارد سطح 16 شدید. سطح‌هایی که راجبش حرف میزنن در واقع میزان سال‌هایی که اون دخترها اینجا بودن و در واقع الان به 16 سالگی رسیدن و بهشون میگه که سطح 16 آخرین سطح شماست، یعنی امسال آخرین سالیه که اینجایید و خوب درسایی که بهتون دادیم و یادتون باشه چون امسال خانواده‌هایی میان که شما رو به سرپرستی بگیرن. و روششون هم این بوده که هر سالی که اونا به یه لول بالاتری میرفتن جداشون میکردن، با یه مجموعه دخترای دیگه مینداختنشون توی اتاق که با هم دیگه دوست نشن. و الانم توی سطح 16 4 تا گروه داشتن که داشتن اونها رو تقسیم بندی می‌کردن. بعد از اون وقتی که ویوین و چند تا دختر دیگر رو میفرستن به سالن روز متوجه حضور سوفیا میشه. ویوین و سوفیا بعد از همون داستانی که اول ویدیو براتون توضیح دادم که ظرف صابون سوفیا افتاد زمین و ویوین کمکش کرد دیگه پیش هم دیگه نبودن تا الان که دوباره به هم دیگه برخورد کردن. یه کار دیگه‌ای که دخترها باید همیشه انجام میدادن خوردن ویتامین بود. اونا صف می‌کشیدن و یه صدایی براشون پخش میشد که خوردن ویتامین برای سلامت بدن ما ضروریه و باید جلوی دوربین قرصای ویتامینشون رو می‌خوردن. بعد از خوردن ویتامیناشون هم توی یه سالونی جمع می‌شدن و غذا می‌خوردن. ویوین بعد از اینکه غذاشو خورد رفت دستشویی و وقتی که از دستشویی اومد بیرون سوفیا جلوش رو گرفت و می‌خواست که باهاش حرف بزنه. ویوین نمی‌ذاشت که سوفیا باهاش حرف بزنه چون فکر می‌کرد می‌خواد درباره وقتی که لول 10 بودن و ویوین رو برای تنبیه برده بودن و به اصطلاح دیگه پاک نبود، فکر می‌کرد که می‌خواد این قضیه رو برای بقیه هم بگه. به خاطر همین دوست نداشت باهاش صحبت کنه، ولی خب سوفیا می‌خواست کلاً یه چیز دیگه
ای رو بهش بگه. اونا نتونستن با هم دیگه حرف بزنن چون خانم بریکسیل براشون یه جلسه دیگه گذاشته بود. بهشون گفت که شما تمام این مدت رو برای این لحظه آموزش دیده بودید و از الان به بعد باید مثل یه سری دخترای خیلی خاص لباس بپوشید چون دیگه قرار اسپانسرامون برای دیدن شما بیان. و بهشون یه سری لباس داد و گفت از فردا بعد از ظهر حتی وقتی که میخواید بخوابید هم باید این لباسا تنتون باشه. و روی لباساشون اسم هر کدوم از دخترا رو نوشته بودن. این دخترا تا الان که 16 سالشون بود هم بهشون سواد خوندن رو یاد نداده بودن و به خاطر همین به سختی حروفا رو کنار همدیگه قرار میدادن تا بتونن بفهمن چی نوشته شده روی لباساشون. بعد از اون موقع خواب وقتی که همه دخترا توی تختشون خواب بودن، سوفیا یه لحظه بلند میشه و میشینه. روز بعد وقتی که موقع انجام دادن کارهای نظافتیشون بود، سوفیا میاد به دختری که کنار ویوین داشته لباس میشسته میگه کارمون رو با هم دیگه عوض کنیم. اونم موافقت میکنه و سوفیا میاد پیش ویوین تا باهاش حرف بزنه. سوفیا به ویوین میگه من هیچ وقت راز تو رو به کسی نمیگم و الانم میخوام یه چیزی بگم که از تو میخوام به کسی نگی. ویوین که هنوزم از حرف زدن با اون تفره میرفت در حال توضیح دادن قوانین اونجا برای سوفیا بود، ولی سوفیا سعی کرد که در سریع ترین زمان ممکن به اون یه چیزی رو بگه. بهش گفت ویتامینا رو نخور. همون لحظه یکی دیگه از دخترها اومد سراغ ویوین و سوفیا نتونست دوباره حرفشو کامل بزنه. بعد از اون موقع خوردن ویتامینا شد و ویوین که درباره حرفی که سوفیا بهش زده بود کنجکاو شده بود، قرص ویتامین رو توی دهنش نگه داشت و بعد از اون رفت توی دستشویی و تفش کرد. حالا موقع خوابشون رسیده و اونا باید در حالی که لباسای جدیدشون رو میپوشن توی تختشون بخوابن. ویوین مثل همیشه به بغل دستی شب بخیر میگه ولی اون جوابشو نمیده. چند دقیقه بعد که دوباره خوابش نمیبرده بغل دستیشو صدا میکنه و همون لحظه سوفیا از جاش بلند میشه و به ویوین میگه که اون بیدار نمیشه. هر کسی که این ویتامینا رو میخوره توی این تایم اصلا بیدار نمیشه. ویوین خیلی تعجب کرده بود. سوفیا بهش گفت هر وقت که کسی خواست بیاد تو سریع خودتو بزن بخواب. همون موقع دوباره نتونست بقیه حرفشو بزنه چون صدای پای اونا رو شنید که داشتن میومدن تو. پس اونا خودشونو سریع زدن به خواب. خانم بروکسل بود با 2 تا از نگهبانا که اومدن تو و به 2 تا از دخترها اشاره کرد و اونا رو با خودشون بردن. یکی از اون دخترایی که با خودشون برده بودن ویوین بود و بعد از اون که سوفیا از جاش پا شد متوجه شد که ویوین رو بردن. اونا رو بردن و توی یه اتاقی خوابوندن و 2 نفر به عنوان اسپانسر اومده بودن تا انتخابشون کنن. خانم بروکسل اون 2 تا دختر رو به اسپانسرها نشون داد و درباره چهره‌های قشنگشون بهشون توضیح داد. بعد اونا به ویوین اشاره کردن و گفتن ما اینو می‌خریم. بعد از اینکه اونا رو برگردوندن توی اتاقشون و 1-2 تا دختر دیگر رو بردن، ویوین همه چی رو برای سوفیا تعریف کرد و از اونجایی که شنیده بود که گفته بودن این دختر رو می‌خریم متوجه شد که قرار نیستش که اسپانسرها اونا رو به فرزندخوندگی ببرن، بلکه قرار اونا رو بخرن. سوفیا به ویوین گفت که ما باید سریع از اینجا بریم بیرون. ویوین هم طبق چیزایی که تو مغزش گنجونده بودن بهش برگشت گفت ما که نمیتونیم بریم بیرون، هوای بیرون سمیه. همون موقع دوباره چند نفر اومدن تو اتاق و اونا نتونستن حرفشون رو ادامه بدن. این بار اونا سوفیا رو با خودشون بردن و ویوین که فهمیده بود اونا در قفل نمیکنن از روی کنجکاوی پاشد از اتاق رفت بیرون. حتی از جلوی دوربین ها هم رد شد. همون موقعی که ویوین داشته اونجا یه سر و گوشی آب میداده چون خانم بروکسل داشته رد میشده مجبور میشه که قایم شه. همون موقع خانم بروکسل با تلفن با یه نفر به اسم الکس صحبت میکنه و ازش میخواد که صبر کنه. بعد با یکی از نگهبانا که با همدیگه رمزی هم حرف میزدن میرن توی یه اتاقی و ویوین میره به سمت اون اتاق ولی هر کاری میکنه در باز نمیشه. بعد میدوه به سمت تخت خوابش. روز بعدش یه سری از دخترها باید به وسیله دکتر اونجا ویزیت میشدن. دکتر ویوین رو هم صدا میکنه و بهش میگه ما یه سری از دانش آموزای خاص رو معاینه میکنیم چون یه تبی اومده و باید مطمئن بشیم که شما اون تب رو نگرفته باشید. بعد شروع میکنه ویوین رو معاینه کردن و میره یه واکسنی میاره تحت عنوان اینکه این برای ایمنی شماست و میاد اون واکسن رو بهش تزریق میکنه. اون دکتر کلی از ویوین تعریف میکنه، کلی تحویلش میگیره و آخر سرم ازش میپرسه که لک پوستی جوشی چیزی نداری؟ ویوین هم میگه نه ولی بعضی وقتا زخم بستر میگیریم هممون. بعد دکتر ازش میخواد که زخمش رو ببینه و بهش یه دارویی میده و میگه مطمئن شو که خوب میشه. حالا پلن بعدیشون فیلم دیدن بوده. اونا هر هفته یه روز خاصی براشون فیلم میذاشتن و این فیلم هر سری تکرار میشد به قدری که یه سری از دخترها دیالوگای اون فیلم هم حتی حفظ بودن. روز بعدش وقتی که همه رو دوباره خوابونده بودن، ویوین و سوفیا با هم دیگه راجع به قرصا حرف میزنن و ویوین از سوفیا که از وقتی لول 10 بوده قرصای ویتامین رو نمیخورده میپرسه که چرا رنگ قرصامون فرق کرده و اونا به این نتیجه میرسن که قرصایی که قبلا بهشون میدادن سفید بوده و فقط میخوابوندتشون، ولی الان قرصاشون آبیه و کاملا بیهوششون میکنه و اونا متوجه میشن که بین این قرصای آبی و لباسایی که تنشون کردن و اسپانسرایی که توی لول 16 قراره بیان سراغشون و اونا رو به ظاهر به فرزندخوندگی بگیرن قطعا یه ارتباطی وجود داره. بعد ویوین از سوفیا میپرسه که تو شبا چیکار میکردی این همه مدت؟ و سوفیا گفت که صدای بقیه رو میشنیدم. اینجا هم 4 تا سالن داره
داره و یه سالن بیدار میشه، میرن سر کلاس، کاراشون رو انجام میدن، ویتامینشون رو میخورن، وعده غذاییشون رو میخورن، نظافتشون رو انجام میدن و بالاخره موقع خوابشون میشه. ولی بین اینا یه وقفه 1 ساعته وجود داره تا وقتی که گروه بعدی رو بیدار کنن. ویوین گفت پس ما میتونیم توی این ساعت از اینجا خارج بشیم. ولی سوفیا گفت نمیتونیم خارج شیم چون که همه جا دوربین داره و ویوین که روز قبلش به خاطر کنجکاویش همه جا رو نگاه کرده بود، گفت نگرانی راجع به دوربینا وجود نداره چون من این کار انجام دادم و هیچ صدای آژیری نشنیدم که اونو متوجه بشن. ولی از اونجایی که همه درها قفل بود ما به کارت هاشون برای باز کردن درها نیاز داریم. بعد سوفیا گفت که ما باید این قضایا رو برای بقیه دخترها هم تعریف کنیم، ولی ویوین مخالفت کرد و گفت تو تا حالا نرفتی زیر زمین که تنبیه بشی، پس این کارو نکن. روز بعدش ویوین دوباره میره پیش دکتره تا ببینه میتونه یه وقت اون کارتی که تو دست دکتر است و برداره. میره پیشش از اونجایی که مجبور بوده یه چیزی بهش بگه، ازش میخواد که فیلمی که اونا هر هفته میبینن رو عوض کنه و فیلم جدید براشون بذاره. دکتر هم که خیلی به ویوین اهمیت میداده بازم کلی تحویلش میگیره و میگه باشه این کارو انجام میدم. بعد از اون توی سالن غذاخوری یکی از دخترها تشنج میکنه و ویوین و سوفیا اونو میبرن تا یه آبی به صورتش بزنن. بعد از اون متوجه میشن که جای واکسنش به طرز وحشتناکی زخم شده. بعدم جای واکسن خودشون رو نگاه میکنن و میبینن که اونجا هم در حال زخم شدنه. اونجا سوفیا دوباره به ویوین میگه که باید به بقیه دخترها هم بگیم. یه نگهبانی هستش که میلنگه، من اونو دیدم وقتی که دخترها خوابن میاد تو اتاقمون و یکی رو که دوست داشته باشه انتخاب میکنه، بعد شروع میکنه اونو لمس کردن و یه سری کارا باهاش میکنه. من نمیتونم این چیزا رو تحمل کنم. بعد از اون دوباره روز فیلم دیدنشون رسیده بوده و ویوین متوجه میشه که دکتر به حرفش گوش داده و براشون یه فیلم جدید رو گذاشته. بعد از فیلمم میره یه سر به دکتر میزنه. دکتر هم معاینش میکنه و بهش میگه که یه واکسن دیگه باید بهت بزنم. ویوین میگه ولی خودت گفتی که من مریض نیستم. دکتر هم وقتی میبینه که ویوین داره باهاش زیادی خودمونی حرف میزنه عصبانی میشه و میگه تو نباید با این لحن با من حرف بزنی. ویوین هم ازش عذرخواهی میکنه و میگه آخه بعضی از دخترها مریضن. دکتر هم بهش میگه تو میتونی هر مشکلی که تو سالن روز به وجود اومده به خانم برکسیل بگی. ولی ویوین برمیگرده به دکتر میگه که خانم برکسیل به ما کمک نمیکنه، اون با نگهبانا کار میکنه. دکتر هم خیلی با تعجب به ویوین نگاه میکنه و ازش میپرسه که قرصای ویتامین تو خوردی؟ ویوین هم میگه آره. دکتر بهش میگه که وقتی یه نفر مثل تو از این حرفا میزنه من باید نگهبانا رو صدا کنم تا بیان ببرنش، ولی من میخوام یه فرصت دیگه به تو بدم، باید یه داروی دیگه بهت تزریق کنم به جای اینکه بگم نگهبانا بیان تو رو ببرن. ویوین هم مجبور میشه که اطاعت کنه و دکتر هم برای اینکه فهمیده بوده که ویوین داره بیش از حد کنجکاوی میکنه میاد یه آمپول دیگه بهش تزریق میکنه. بعد از اون آمپول ویوین کاملا گیج میشه و توهم میزنه و همه جا رو تار میدیده. بعد از اون وقتی دخترها مشغول انجام یه سری کارهای دیگه بودن سوفیا میاد پیش ویوین و بهش میگه یه برنامه‌ای دارم برای اینکه یکی از کارت‌های اونا رو برداریم. ویوین هم که اون لحظه حالش خیلی به خاطر دارویی که بهش تزریق کرده بودن دست خودش نبوده داد میزنه و میگه نه. اونجا 2 تا دختر دیگه بودن که رفتار ویوین براشون عجیب بود و از اونجایی که بهشون یاد داده بودن اگه از کسی رفتار ناشایستی دیدید حتما باید گزارش کنید، یکی از دخترها که تازگی‌ها یه جورایی با ویوین لج افتاده بود میره و کار اونو گزارش میکنه. بعد از اون وقتی که دخترها مشغول انجام کارهای نظافتی بودن سوفیا و ویوین با همدیگه صحبت میکنن و سوفیا میگه اون نگهبانی که میاد سراغ دخترها همیشه تنهایی میاد و فکر نمی‌کنم که خانم برکسیل هم ازش خبر داشته باشه، پس ما میتونیم یه تناب برای اون درست کنیم تا با اون تناب خفش کنیم و بتونیم کارتشو برداریم. همون موقع دوباره اعلام میکنن که جلسه است و اونا مجبور میشن برن به جلسه. بعد خانم برکسل میاد و ویوین رو با خودش میبره تا زندانیش کنه و بهش میگه اگه همراهی کنی و اینجا بمونی نمیفرستمت بری زیر زمین چون من همیشه با تنبیه بدنی مخالف بودم. ویوین هم موافقت میکنه باهاش و خانم برکسل بهش میگه اگر کار بد دیگه ای نکنی تا فردا صبح از اینجا میاریمت بیرون. بعد میره توی یه اتاقی و توی 2 تا لیوان نوشیدنی میریزه. همون موقع دکتر میاد پیشش و بهش نزدیک میشه. اینجا میفهمیم که اون 2 تا مسئول همه چیان و دستشون هم با هم دیگه توی کاسه است. دکتر بهش گفت چرا حالت خوب نیست؟ زنه هم گفت نگران الکس هم نمیشه به این راحتی با عموش کنار اومد. هیچ وقت نمیخواستم با یکی از اونها معامله کنم ولی اونا از ما محافظت میکنن و برامون مشتری میفرستن. دکتر گفت اونا ازمون خواستن که ظرفیت اینجا رو دوباره پر کنیم. زنه هم بهش گفت نمیتونیم این کارو بکنیم، بیشتر طبقه ها الان خالی ان. دکتر گفت با پیشرفتایی که من تا الان کردم نمیخواد دیگه اونا رو از کودکی بیاریم اینجا، میتونیم از سن 12 سالگی یا حتی بیشتر شروع کنیم چون که اونا سود خیلی بیشتری از سرمایه گذاریشون میخوان. زنه گفت ما سالهاست که داریم تو همه چی صرفه جویی میکنیم، اینجا داره از هم میپاشه و ما انقدر داریم براش تلاش میکنیم که خودمون رو داریم از پا در میاریم تا اینجا همچنان پا برجا بمونه. دکتر بهش گفت میخوای چیکار کنم؟ این آدما خیلی خطرناکن. خانم برکسل گفت باید تایم زمانی رو فشرده میکردیم و دائما بهشون مسکن میدادیم و دکتر گفت این کار از نظر مالی هرگز شدنی نبود. برکسل گفت شاید یه راهی وجود داشته باشه. دکتر گفت نه، ما به تهویه نیاز داریم، به لوله غذا، به توجه پزشکی مداوم. روزی 5 ساعت بیدار نگهشون می‌داریم تا بتونن اون تایم و صرف تغذیه و نظافت و اینا بکنن. زنه هم گفت اگه
اگه این همه زمان و صرف طراحی کلاسات نمی‌کردی همه چی خیلی بهتر از این چیزی بود که الان هست. دکتره گفت الانم همه چی خوبه، اونا وقتی که به لول 10 میرسن کاملا مطیع هستن. زنه هم گفت مثل همون دختری که لول 16 و امروز بهش دارو دادی، منم امروز زندانیش کردم. دکتره تو جواب بهش گفت اون یه دختر غیر معمولیه. بعد از اون سوفیا یه تناب درست کرد و وقتی که اون نگهبانه اومد سراغ یکی از دخترها، سوفیا سری رفت تنابه رو انداخت دور گردنش و گفت بهش دست نزن و اونو هول داد زمین و فرار کرد. نگهبانه هم اومد دنبالش و اونو زد و هول داد. سوفیا هم یه لحظه خودش رو زد به مردن و بعد با اتو کوبون توی صورت اون نگهبانه و کارتشو برداشت. بعد دوید رفت سراغ ویوین تا اونو نجات بده، ولی همون موقع آژیر به صدا در اومد و سوفیا نتونست کارشو انجام بده. ویوین بهش گفت منو نجات بده، یک بار دیگه منو ول نکن و برو. ولی سوفیا ترسید و از اونجا فرار کرد. روز بعدش خانم بریکسل اومد ویوین رو از توی زندان آورد بیرون و بردش پیش بقیه دخترا که براشون جلسه گذاشته بود. بهشون گفت یکی از شما دخترها یه چیزی رو برداشته که باید سریعا بیاد بذاره سر جاش. اگر که این کارو نکنید جایگاهتون رو از دست میدید و هر کسی هم اعتراف کنه پاداششو میگیره. بعد دکتر اومد جلو و بهشون گفت سوفیا به شما و به این مدرسه خیانت کرده و من تا حالا همچین کار ناشایستی از کسی ندیده بودم. ما این همه اینجا ازتون محافظت کردیم و بهتون خوبی کردیم. اون موقع اینه جواب خوبیای ما. بعد بهشون گفت شاید وقتشه که یه جور دیگه باهاتون رفتار کنم و اشاره کرد به یکی از دخترها که نگهبانا ببرنش و بهشون گفت هر روز یکی از شماها رو دونه دونه میبریم تا تنبیهتون کنیم تا وقتی چیزی که برداشتید رو بیارید پس بدید. بعد هم یه قرص به بریکسل داد و بریکسل هم دخترها رو صدا زد و گفت از این به بعد باید برای سلامتیتون بیشتر دقت کنیم، یعنی قرصای بیشتری قرار بود بهشون بدن. و از اونجایی که به ویوین شک داشت بعد از اینکه قرصو بهش داد ازش خواست که دهنشو باز کنه تا ببینه قرص رو خورده یا نه. ویوین هم مجبور شده بود که قرص رو قورت بده، ولی موقع خواب با سنجاقش هی خودش رو زخمی میکرد تا خودش رو مجبور کنه که بیدار بمونه. بعد رفت و گشت و تونست کارتی رو که سوفیا برداشته بود رو پیدا کنه، ولی متوجه شد که اونا یه سری تغییراتی ایجاد کردن و دیگه با اون کارت در اتاقشون باز نمیشه. ولی اون زرنگی کرد و با همون کارتش پیچای لولای در رو باز کرد و تونست در رو از جا در بیاره و از اونجا بزنه بیرون. خانم بریکسل اومده بود و نشسته بود توی اتاق دکتره تا یه چیزی رو توی گوشیش چک کنه و همون موقع یه صدای شنید که احتمال داد ویوین باشه که از اونجا اومده بیرون. سری رفت سرنگو برداشت و یه دارویی کشید توش. بهش گفت بیا تو، به زور میتونی سری پا وایسی، بیا بشین. اونم گفت بله چون شما مواد مخدر به خوردم دادی. بعد با عصبانیت رفت سمت بریکسل و ازش پرسید که سوفیا کجاست. اونم آمپول رو گرفت به سمتش و گفت من امشب یا فردا شب اینجا رو ترک میکنم و اول باید این ویتامینا رو بهت بدم و بعد میبرم طبقه پایین که دوستتو ببینی. بعد اونا با هم دیگه درگیر شدن و ویوین اون آمپوله رو به خودش تزریق کرد. یه تناب برداشت تا دست و پای اونو ببنده، بعدم کارتشو برداشت و از اونجا اومد بیرون. اون رفت طبقه پایین و موفق شد که سوفیا رو پیدا کنه. بعد سوفیا بهش گفت که دستامو باز کن. اونم نیاز به چاقو داشت تا دستای سوفیا رو باز کنه. پس رفتن اونجا رو یه مقدار گشتن تا یه سری وسیله پیدا کردن و تونست دستشو باز کنه. بعد اونجا یه چیزهایی دیدن که توجهشون رو جلب کرد. متوجه شدن که روی اون تختا چند نفر رو خوابوندن و زیرشون هم اسمشون رو نوشتن. به سختی تونستن بخونن و فهمیدن نوشته ریتا. ریتا کی بود؟ همون دختری که توی جلسه دکتره به نگهبانا گفت ببرنش. بعد اونا رفتن روی ریتا رو باز کنن تا ببینن آیا بلایی سرش آوردن و وقتی که روشو باز کردن با صحنه وحشتناکی مواجه شدن که پوست صورت ریتا رو کنده بودن. بعد اونا تصمیم گرفتن که هر چی سریعتر از اونجا فرار کنن، ولی سوفیا گفت ما باید بقیه دخترا رو هم نجات بدیم، تو که نمیخوای آخر عاقبتشون مثل اون بشه. ولی ویوین مخالف بود و گفت اونا هیچ وقت برای ما همچین کاری نمیکنن و هر لحظه هم ممکنه که نگهبانا بیان سراغمون، پس ما باید همین الان بریم. و در آخرم تصمیمشون این شد که ویوین به تنهایی از اونجا فرار کنه و سوفیا هم با بقیه بچه‌ها از اونجا بیاد بیرون. آخر سر ویوین دلش نیومد تنهایی بره و سوفیا بهش گفت یه خورده منتظرم بمون، سری خودمو میرسونم. بعد سوفیا رفت سراغ دخترها و همه اونا رو یه جا جمع کرد و بهشون گفت منو خانم بریکسل فرستاده. چند دقیقه بعد ویوین متوجه شد که یکی از نگهبانان رفت توی یکی از اتاقا، کنجکاو شد و سری رفت دنبالش. بعد توی یکی از اتاقا قایم شد که اون اتاق یه مانیتور داشت. عکس دکتره روی مانیتور بود و ویوین کنجکاو شد و رفت روی اون کلیک کرد تا ویدیوشو ببینه و متوجه شد که اون ویدیو مربوط به تبلیغیه که دکتره به همراه خانم بریکسل تحت عنوان این که دیگه لازم نیست برای زیبایی و جوانسازی پوستتون برید چیزی بهش تزریق کنید و دستکاری کنید صورت طبیعیتون، و ما یه روش خیلی پیشرفته‌ای داریم که یه دی ان ای مصنوعی رو وارد پوست شما می‌کنیم که کاملا با دی ان ای خودتون تطبیق داده میشه و شما یه پوست جوان و طبیعی و دائمی خواهید داشت. اونجا بود که ویوین متوجه راز تلخ پشت این 16 سال شد و با ناراحتی رفت سراغ خانم بریکسل که دستهاشو بسته بود و آورد توی اتاقی که سوفیا بچه‌ها رو دور هم جمع کرده بود و بهشون گفت اینجا نه مدرسه است نه زندانه، اینجا یه مزرعه است که ما رو از بچگی مثل گوسفند پرورش میدن و اسپانسرها هم اصلا قرار نیست که ما رو بیان به فرزندخوندگی بگیرن. اونا فقط به پوستمون اهمیت میدن. اینا هم ما رو میبرن طبقه پایین و مثل یه حیوان ما رو میکشن و پوستمون رو میکنن.
دخترها هم که اصلا باورشون نمیشد اون چی میگه، سوفیا سعی کرد بهشون درباره ریتا بگه که ما دیدیم اون مرده و پوست صورتش کنده شده. اونا به خاطر مواد مخدری که بهشون میدادن و چیزایی که از بچگی تو مغزشون فرو کرده بودن واقعا قدرت فکر کردنشون رو از دست داده بودن و سوفیا و ویوین سعی میکردن اونا رو وادار کنن که یه مقدار به این قضیه فکر کنن و باورشون بشه. بعد ویوین از خانم برکسل خواست که کمکشون کنه ولی اون گفت من دیگه نمیتونم بهتون کمکی بکنم. کاری از دست من بر نمیاد، خیلی دیر شده. دخترها یه لحظه به صورت اون شک کردن و وقتی چکش کردن فهمیدن که اونم یکی از اسپانسرها بوده و پوست صورت یه دختر بچه دیگه روی صورت اونه. و برکسل بهشون گفت من از واقعیت ماجرا خبر نداشتم، فقط دیدم اون دکتره نابغه است و دوست داشتم که بهش کمک کنم. دخترها هم اونو بردن و انداختنش تو همون زندانی که ویوین رو انداخته بود. بعد همگی با همدیگه رفتن به سمت طبقات بالا تا بتونن از اونجا برن بیرون. ویوین به سوفیا گفت تو دخترها رو ببر بیرون، من میرم بقیه رو بیدار کنم و بیارم. ولی به محض اینکه درو باز کردن آژیر به صدا در اومد و مجبور شدن با عجله از اونجا برن بیرون. یه نگهبان اومد سراغ سوفیا و ویوین و اونا تونستن از شر اون خلاص بشن. ولی از اونجایی که آژیر به صدا در اومده بود بقیه نگهبانا هم دونه دونه اومدن اونجا. دخترها هم سریع فرار کردن و هر چند تاشون رفتن یه جا مخفی شدن. ویوین و سوفیا هم با همدیگه مخفی شدن و 2 نفر اومدن سراغ اونا. بعد از اون دکتره سریع خودش رو رسوند اونجا و رفت و ویوین رو صدا کرد و ازش خواست که از اونجا بیان بیرون تا بتونه نجاتشون بده. ولی ویوین بهشون گفت من میدونم تو چیکار کردی، تو اصلا قرار نیست ما رو نجات بدی و قرار ما رو بکشی. دکتره بهشون گفت نه، من نجاتتون دادم، من از فقر شما رو نجات دادم، از والدینی که حاضر بودن شما رو بفروشن و از فروشتون خوشحال بودن. من براتون خونه ساختم. ویوین هم گفت تو ما رو زندانی کردی و تا الانم بهمون مواد دادی. دکتر هم بهشون گفت شما هیچ آینده‌ای نداشتید ولی من واسه امنیتتون خیلی کمکتون کردم. بعد از اونجایی که یک نفر چهره ویوین رو پسندیده بود، دکتر سعی می‌کرد هر طوری شده اونو گول بزنه با خودش ببرتش و بهش گفت دوستت صدمه دیده و واسه نجاتش خیلی دیره، ولی واسه نجات تو دیر نیست. نمیتونم همه دخترای دیگر رو نجات بدم ولی تو رو میتونم نجات بدم. من به تو کمک میکنم، تو هم به من کمک کن. درو باز کن، تو رو نجات میدم و بقیه دخترای دیگرم پیدا میکنم و به مدرسه براشون میگردونم. تو شبیه دخترای دیگه نیستی، نیازی نیستش که سرنوشتت هم مثل اونا باشه. ویوین تو جواب بهش گفت اشتباه میکنی، منم مثل دخترای دیگه‌ام. دکتر سعی کرد که به زور درو باز کنه. ویوین بهش گفت این چهره من چقدر میارزه که تو داری به خاطرش این کارا رو میکنی. دکتر بهش گفت من 16 سال از زندگیمو صرف سرمایه‌گذاری روی این چهره کردم، پس بدون اون جایی نمیرم. ویوینم با چاقویی که توی دستش بود تمام صورتش رو زخمی کرد تا مطمئن بشه اون دیگه نمیتونه کاری انجام بده، چون مهمترین فاکتور برای اونا سالم بودن و حتی یه دونه جوش نداشتن روی صورت اون دخترا بود. بعد از اینکه دکتر کلی ناامید شد، اون 2 نفر اومدن سراغش و بهش گفتن میخواد تو رو ببینه. دکتر بهشون گفت نه، میتونیم وضعیت رو درست کنیم، فقط یه مقدار صبر کنید و به افرادتون بگید که با پلیس کنار بیان. اون 2 نفرم بهش گفتن اون به خاطر تو یه نفر صبر نمیکنه و دکتره رو با خودشون بردن. بالاخره با تلاشای سوفیا و ویوین نقشه‌های اونا شکست خورد و روز بعدش پلیسا اومدن سراغشون و تونستن همه دخترها رو نجات بدن. اینم از پایان داستان. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. همه اطلاعات دقیق فیلم به همراه اسمش رو توی کپشن همیشه براتون می‌نویسم. مرسی که تا آخر این ویدیو با هم همراه بودید. نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره.